سلام علیکم دوستان. امروز میخوایم به شما یک آموزشی از فوتوشاپ داشته باشیم که قسمت 4مش است. من قسمت 3مش یک روز پیش آپلود کرده بودم و پیش از دیدن از او پیشنهاد میتونم را ببینین. و خب در این ویدیو میخوایم به شما یک عکس از یک جای به دیگه جای انتقال دادنش به شما آموزش بدم که چه رقم میره از یک جای به دیگه جای یا بک‌گراند چنج کنیم. خب برای از چی کار کنیم؟ خب اول فوتوشاپ باز میکنم. ما میخوایم یک عکس طیاره که است، ما این میخوایم در یک بک‌گراند دیگه جای بیارم. خب اگر عکس داشتین از اینجا وارد کنین، اگر نداشتین از گزینه اوپن سلکت کنین. خب ما یک پک عکس ها را دانلود کنیم که در این رقم عکس های فوتوشاپ است. خب میایم در آخر عکس ها، مثلا ما یک عکس در نظر گرفتیم، یک عکس طیاره. خب اینو ما واردش میکنم. می‌بینید که عکس به ما وارد کرد. خب اینو چیکار کنیم که سلکت جواب. خب اگر رقمی ما توسط از این سلکت تول ساده ایره سلکتش کنیم زیاد وقت در بر میگیره. خب به خاطر این کار از ماجیک سلکت استفاده کنین که خیلی خوب کار میکنه. خب مثلا اول من این تمامش سلکت میکنم. می‌بینید که خیلی به صورت حرفه‌ای رد سلکتش میکنه. خب جایی که لازم باشه اینجا که برآمده میتونین توسط از این گزینه میتونین حلش کنین. خب این کمی خردترش کنیم که مشکل به ما پیش نکنه. خب روی از که کش کردیمش این کم مشکل پیش میکنم. اگر ما توسط پین دیگه این از استفاده کنیم توسط منفیش، خب کار ما انجام میشه. خب میایم از روی منفی میزنیمش، میگیم اینجا رو سلکت نکو، اینجا رو سلکت نکوش. جایی که ضروری نباشه باید رو سلکتش نکنه. خب میره پایینتر. اینجا هم کمی خرابی پیش ره. یارم ادیتش میکنم. خب میبینید که اینجا رو سلکت شد. خب یگان جایش مانده. خب اون جایش هم من براتون سلکتش کنم. خب یه هم از این. خب یک جای پسرشون شاید مانده. یه سلکتش کردم. خب باید این بخشش هم باید سلکت. این تمام شد به ما سلکت کرد. بسیار به صورت عالی و خوبش. خب این یک مشکل پیش رکیرم جورج میکنم که یک سیخ یا آنتن است که باید ایرم سلکتش کنیم. میایم روی ازی میزنم ایره دیگه هم خردترش میکنم. میایم سر سلکتش میکنم و شاید خب کم دیگه هم باید خرد شود که با کار ما مشکل پیش نکنه. خب می‌بینین که اینم به شما سلکتش کردم. خب یگان جایش خراب آمده که اینجا رو باید ما جورش کنیم توسط پس پاک کردنش. خب اینجا هم مانده. اگه عکستان کیفیتش بالا باشه اصلا رقم مشکلات به شما پیش نمیشه. خب یک عکس کم زوم کرده بودم، کیفیتش کم پایین آمده بود. خب در این بخش شما بیاین روی اینجا نزدیک کنین، سلکت تول سلکت میکنیم و روی ازی میزنیم. خب باید کمی بزرگتر شما
جایی که اضافگی شده اونجا را تمام شد پاک میکنیم. به این شکل جایی که مانده باشه را پاک میکنیم. یک جایی مانده، بله. خب سلکت شد و دیجا دی موقعیت یک چرخش هست که چرخ تیاره رقم بیارین. به این صورت بیاین شما پس سلکت تول سلکت کنین و بیاین نزدیکتر. خب کم بالاتر برین. خب ایره خب بیاین ماجیک سلکت انتخاب کنین و ایره تو ببرین به سوی بالاتر. خب من که این چرخش هم سلکت کردم که مشکل پیش نبیه به ما. خب این دیگه مشکل نداره. بخاطر کمی عکس ما خوبتر بیه ایره باید کمش سلکت کنیم. خب این عکس هم تمامش سلکت کردم و ایره میخوایم یک بک‌گراند رو چنج کنم. ده یک بک‌گراند دیگه بیارم. خب بخاطر از کار چی کار کنیم؟ میایم در بخش ادیت کنترل سی یا کاپی را میزنیم. وقتی که را کاپی کردیم میایم دیگه روی اوپن میزنیم. روی اوپن زنیم به ما یک پنجره باز میکنه که ایره در پشت چی بیاریم. خب من میگم که در پشت یک مثلا دی پشت زمین ایره بیاره. خب میایم میره روی ادیت میایم پست یا کنترل وی را میزنیم. خب روی ازی میزنیم که عکس در روی ازی آمد. خب چه رقم بغلا و دور کنار ازی را که خراب شده ایره چه رقم جور کنیم. خب به خاطر از این کار شما کمی به دقت نیاز دارین که کمی دقت کنین و ایره جور کنین. خب اولین بخش به شما میگم که چرخش چه رقم جور کنین. میایم روی گزینه وای میزنیم و ایره بزرگترش میکنیم. خب باید بزرگتر شود و از حالت خب به این شکل که ایره من پاکش کردم شما میره به این طریق پاکش کنین هیچ مشکلی براتون پیش نمیشه. خب با اینشم این شکل براتون پاکش کردم و کمی بالاتر میریم. اینجاش که مشکل پیش شده یاره چه خنجو کنیم. خب میایم میره از این حالت سلکت میکنیم و میایم جایایی که خراب شده را درست میکنیم. یا اگر میتونین از این سلکت تول ساده استفاده کنین که کارتون تمیز و آسان شد. به این صورت دیره که من ایره میکنم هم تو شما میره سلکتشان کنین. مثلا میگه وای جای اضافیش به ما پاکش میکنه. باز میریم سلکت تول. خب اینجا زیادتر نمیزنم که به خاطر دیجا ای امو اصلیت خود از دست میده و ساختگی معلوم میشه. خب میایم بالا وای میزنیم جایی که اضافگی آمده تمامش پاک میکنه. به این صورت پاکش کردیم انزوم میکنیم
خب دی جای هم کمی خرابی دیده میشه که باید این بالش هم جور کنیم. سر زوم میکنم و باز هم از سلیک تول استفاده میکنم. یکم خرابی پیش شده. خب ایره جورش میکنیم. وای میزنیم. خب اینجا هم تو به حالت قبلش باید باشه، فقط اینجا که کمی مشکل پیش کرده اینجا باید ارز شود. خب ایره تمام شه ارز میکنیم. خب وای بخش ما از پاککاری دیگه خلاص شد فعلا و اینجا کمی خرابی شده. اینجا را باید ما درست کنیم. راست رایت کلیک میکنیم و فیل میزنیم. اینجا روی این گزینه میزنیم، اوکی را میزنیم. خب اگه این کار جواب نداد شما میتونین از آی استفاده کنین که رنگ میگیره و از بی به خاطر استعمال کردنش استفاده کنین. خب این کمی دروغی تر آمد. خب برای این کار وای بزنین، وای یو رو وای بزنین و از این حالت سلیک کنین. به این صورت هم خب معلوم نمیشه و از این بخش سلیک میکنیم و یک ایره فیلش میکنیم توسط آبجکت اریزر. میم روی آبجکت اریزر میزنیم. خب ایره به این صورت جورش میکنیم و بک میریم. فول اسکرین بینین که اینجا بهتر شد. خب اینجا مشکل پیش نکرده و عکس ما در اینجا آوردیم خیلی با کیفیت بالا و ساختار بالا که خوب است. میشه توسط از این عکس ما استفاده کنیم. خب اینه شما توسط آیا بزنین و از بعضی جایاش رنگ بگیرین دو بزنین. خب من کمی کمترش میکنم، خردترش میکنم. خب بعد از این ما روی از این گزینه خب دیگه ما مثلا میگیریم یک آی میزنیم و اینجا یک رنگ دیگه هم میگیریم. باز بیره میزنیم، باز جایی که سازگار نشده پر میکنیم. به این صورت عکس ما سازگار میشه. خب ما این فول اسکرین میبینین که خیلی خوب و عالی درست شد و هیچ مشکل پیش نشده. خب شما به خاطر از این میتونین یک کار دیگه هم کنین که جایی که سفید مانده اینجا هم درست کنین. خب حالا من ویدیو را میخوایم وقت کوتاه‌تر کنم و این ویدیو این عکس این که این عکس خب سلیکت جا درست کنم و این عکس بگیریم. این که بک‌گراند شاید تغییر دادیم با کمتر کیفیت از دست دادن. خب شما از یک بخش دیگه استفاده کنید. میتونین که بیاین روی این بخش میایم
ریاضی میزنیم. خب در بعضی بخشا در جمعه ریموو بک‌گراند که یک چیزی که انسان باشه میتونین از او بخش استفاده کنین و بک‌گراند از رو بپرانین و در یک جای بیارین. خب خداحافظ تان که تا این وقت آمدین و ویدیوی قبلی مرم ببینین، بسیار ویدیوی خوب است و شما حتما ویدیوهای من تمامش تعقیب کنین و چینل یوتیوب و چینل اینستاگرام من تعقیب کنین. خب خداحافظ تا برنامه بعدی. الله حافظ و نگهدارتان.